السلام علیکم شنوندگان گرامی. داستان راغون. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مراجعتنامه خود به مردم کشور 5 ینوری سال 2010 تأکید نمودند که راغون سرچشمه افتخار ملی هر یک فرزند تاجیکستان و رمز سربلندی امروز و فردای ماست. راغون هستی ملت ما و حیات و ممات دولت تاجیکستان است. در پرتو این سخنرانی سرور دولت اثر نویسنده شناخته تاجیک شیرعلی موسی داستان راغون را در قرائت قربان صابر تقدیمتان می‌سازیم. گفتار 13. واقعا هم یاد گرفت. سردار به او خیلی خیرخواه بود. سردار عوض شد. چند سال سپری گشت. آنها عقل و احساس او را گویا کند کردند. زندگی خیلی یکرنگ و دلبزن جریان داشت. بالای سوخته نمکاب خوردگیری سردار دلش را از زندگی بیزار میکرد. بیسر و سامانی ها سر شد و کارخانه هم از کار ماند. جمشید ناچار به روسیه رفت. در آنجا هنرش را صیقل داد. آوازه راغون را شنید و به وطن برگشت. بال و پر برآورده به راغون رفت. چهره جمشید در آفتاب سرخ شده بود. کرته نیم داشتش از عرق بدن تر شده، مویش به پیشانه‌اش چسبیده بود. اسدالله دست جمشید را فشرده مبارک باشد گفت. چی؟ پوتیافکا به شاهنبری. نخواد. چشمان سبزی نرم نگاهش درخشیدند. چی مژده نیک. تبریک. در لبانی کمی غفسی به زیبش تبسم دمید. یک به پیش پایش نگریست و چشمش را به سوی اکسکاواترش گریزاند. گویا از اکسکاواترش پرسیدنی بود که تو چی میگویی؟ جمشید شنیدی؟ جمشید نه گفت و نه نی. همچنان خاموش چشم از اکسکاواترش نمیکند. جمشید گپ زن. جمشید به گپ او جواب نداد. راستی گپ خیلی تعجب کردم. حتی دلم کمی دور هم رفت. خدایا چی شد به او؟ یا خفه شد که قدر من یک پوتیافکا به شاهنبری است؟ چرا خاموش شدی جمشید؟ ها؟ نفهمیدم. ها؟ اسدالله این دفعه اندک بلندتر گفت. چرا گپ نمیزنی؟ چی گویم؟ میگویم که به تو پوتیافکا جدا کردن. فهمیدم کار نیستم، اما باز چرا اما؟ من نمیتوانم. ترسیدی؟ از کی؟ از پولش. خاطرت جمع باشد پوتیافکا بی پول است. ها، رایگان از حساب راغون. جمشید حرفی نزد، اما چشمانش می درخشید. شوخی در نهادش می دمید. گفتم کو رایگان است. گپ در پول نیست. به غمخواریتان هزار رحمت. استراحت که کردی بعد رحمت می گویی. نمی توانم. آخر چرا؟ مرا جواب نمی دهند. کی؟ دوستم. با تعجب اندیشیدم. نخواد که همسرش. اسدالله نیز به نگرانی پرسید. کدام دوستت؟ دوستی با وفایم. اسدالله با آهنگ محکوم کننده گفت. چه خیل دوستی با وفا بوده است که استراحتی تو را نمیخواسته است. و بعد افزود. کو بگو کیست؟ گویم. البته گوش و هوش گردید اسدالله. انا دوستی با وفایم. با اکسکاواتر اشاره کرده گفت جمشید. مد کشید اسدالله. این تو گوی؟ هم تو. با خوشحالی ندا زد جمشید. اگر به او هم پوتیافکا جدا کنید با جان و دل می روم. اسدالله از ته دل سخت خندید. بعد به لباسهایم جزیره گفتن جمشید اعتبار نداده با زوری به آغوش کشیده 2-3 بار گرد خود چرخ زناند و گفت. ای زنده باشه. من با نگاهی مالامال حسد از آنها چشم نمی کندم. جمشید به اسدالله مراجعت کرد. به فکرم من دیگر به شما لازم نیستم. چی میگوید؟ روم یا ایستم؟
رو تیز رو که باز در بلای دوستت نمانیم. با آهنگ شوخی گفت اسدالله. زبان سرخ آتش شوق و ذوق دل سبز مرا لیسیده گذشت. خوش باشید. بغایت صمیمی گفت جمشید و سوی اکسکاواتر رفت. زمینکاوها به زمین چنگ می زدند. از تماشای این منظره سیری نداشتم. اسدالله خطاب کرد. خوب است نه؟ خوب است، خیلی خوب است. با علامت تصدیق گفتم. اسدالله از این تندیهی من فرح برد. گلی قیافش بیش گفت. من باز افسودم. شما آدم خوشبخت هستید که چنین منظره ها را هر روز می بینید. غم و غصه از شما دور است. اسدالله خیلی جدی و قطعی اظهار کرد. خدا خواهد راغون غم و غصه را از دل تمام تاجیکان بیرون خواهد کرد. من نیز با همچنان آهنگ گفتم. و این شک و شبهه ندارم. کریری 15 به قول دیگی جوشان را میمان. اسدالله زیبا و پیروزمند بود. زمینی مقدس با زبانش کفش زمینکاوها را چنان لیسیده بود که آینه را میماندند. نوری جانبخش آفتاب در آنها عکس میافتند و مانند گوهری درخشان در ذهنم می نشستند. آره، چون گوهری درخشان. شرافت آیت قرآن. تنظیمگری بعضی ماشین‌های وزنین حکمت الله احمدوف با افتخار گفت: ماشین‌های ما از همه جهت پر اقتدار می باشند. آنها دستیار و مددگار ساختمانچی‌هایند. امروز در ساختمان 559 عدد ماشین کار می کنند. 42 تایش ماشین‌های بیلس می باشند. هم در ساحل راست و هم در ساحل چپ دریای وخش کار جوش می زند. غورش 10 نمود ماشینالات پر اقتدار به گوش می رسد. مخصوصاً ماشین‌های بیلس کس را به حیرت می آرند. کار آنها به اصول وقتوی به راه مانده شده است. قریب 90% جوانمردانی محلی اند. یکی از آنها خیرالله ایدیف می باشد. از شنیدن این نام یک باره به وجد آمدم. گویا رعد غورید و بیدار شدم و شاد و مسرور ندا زدم: آوه، یافتم! حکمت الله یک قد پریده به حیرت پرسید: کوزه طلا یافتید؟ از کوزه طلا هم قیمت‌تر. چی بوده است آن؟ قهرمان. صدای بیلز پرزور چون مژده سعادت به گوش می رسد و در نظر کوه عظیمی را می ماند. واقعا هم گویا به کوه می برآمده باشم. به زور واردی کابینه بیلز شدم. اوف، خیریته! کابینه گویا قلعه را می ماند که از طلیسم رها شده و به خدمت انسان افتیده. کوهی بزرگ راهی شد و دل من به تپیدن در آمد. پیکرم را یک هیجانی از عادت بیرون فرا گرفت. خیرالله از کان 15 تا جای ذخیره سنگ و شغل می کشد. مسافه 5.5 کیلومتر را تشکیل می دهد. با شور و شوق و هزار آهنگ و نوا می رود و می آید. می آید و می رود و باز و باز و باز. همین طور 15 روز از ساعت 7 صبح تا 7 بیگاه و 15 روز دیگر از 7 بیگاه تا 7 صبح. گوشم یک صدا داد و بعد جیغ زد. خود را گم کردم. باز به خود آمده گفتم: آه، این بیلز! تبسم در لب خیرالله از راه چشم نمی کند و دل من با ربط صدای بیلز به رقص می درآید. چهره خیرالله که در آن مهر نکوکاری نقش بسته بود کمی کاهیده می نمود. می فهمم این طبیعی است. آثاری زحمت،
نگاهش تیز ولی آرام، خصلتش نرم و با تمکین. طبیعتاً خیلی کم گپ است، گفته بود برادرش. برای به گپ در آوردن او کوشش زیاد به خرج دادن ضرور است. این حرف برادرش راست برآمد. به سؤالهایم یا ها یا نه و یا کوتاه پاسخ میداد. من شماره 52 هفته‌نامه ادبیات و صنعت را که شعرهای برادر بزرگش محترم حاتم با سرلوحه چراغ‌های راغون چاپ شده بود به او دادم. برادر شاعرش این شعرها را به بنیادکاران نیروگاه برقی آبی راغون و به او بخشیده بود. پس از این هم من به او زبان نیافتم. تنها با لبخندی لطیف تشکر گفت و خلاص. قریب مانده بود که آش شود گویم. لب گزیدم، بعد ندا زدم. آه این بلز. از راه چشم نکنده خیرالله به ذوق خندید. کلید یافت شد. شاد شده گفتم در دل و برابر او خندیدم. اما گمانم خطا برآمد. او دیگر هیچ چیز نگفت. خیرالله دست به چنبر ماشین نهاده ماشین را چابکانه اداره میکرد. از راه چشم نمیکند. خاموش بود. احتیاط را از دست نمیداد. بارش وزنین نیست؟ نه، موافقی نشان داد. زیاد به ماشین جبر می شود، کم به ثمرناکی. آهنگی با تمکینی گبزنی به وجاهت او یک صلوات خاصی می بخشید. سرعت ماشین چی؟ زیاد نیست؟ موافق قاعده 60 جواب داد خیرالله. نه کم نه زیاد. بعد به من نگریسته تبسم کرد. نگاهی صمیمانه و لبخندی طبیعیش گواه بودند که مقصدی مرا می فهمد. ولی غرورش سر نمی فرارد. وی راست به پیش می نگریست و ماشین هم یک مرام به پیش حرکت می کرد. من یک آه کشیدم و به او دیده دوختم و بی صبرانه لب به سخن کشادن او را منتظر شدم. اما هیهات، از بیله صدا بود و از او نه. ها مد کشیده گویا اظهار تعجب نمودم. بعد پرسیدم گپ زدن نمی خواهی؟ گفت چی گپ زنم؟ گفتم درباره حیات خودت. گفت به این احتیاج هست؟ گفتم مگر نیست؟ گفت به کی لازم؟ گفتم به دیگران. او کیف در هم کشید. فهمیدم. شاید راهبران اجازت نمی دهند. نه، آنها کار ندارند. با تمکین جواب داد خیرالله و باز لب فرو بست. آخر چرا خاموشی؟ و یا سنگکش شده سنگدل شده ای؟ گفتم ته دل و به او رو آوردم. و یا اندیشه داره که دهانی بسته 100 تلا؟ چند از او پاسخ نشد. چون از او پاسخ نشد ملامت آمیز گفتم های مرد ساده. ناعیان جانبی من چشم دواند ولی چیزی نگفت. این چی اندیشه است؟ از این حرف من قدر دست و پا خورد ولی باز خاموشی را اولا دانست. گویا در روبرویم برادرش محترم باشد. گفتم کم گپ نه، یک رو بوده است. چی گفتید؟ نه هیچی. او باز کیف در هم کشید. راست گپ ملول شدم. نمیدانستم که دیگر چی کار کنم. از او جدا شدن هم نمیخواستم. گوش کن استا، خطاباً گفتم به او. ماشین را نگه دار. با خواتیری پرسید یگان واقعه روی داد؟ سخت گفتم بله. گفت چی؟ گفتم نه به آن ماشین نشستم. همزمان به دلم ترس نشست که گستاخیم ملال خاطرش می شود. گمانم خطا برآمد. ماشین را قرار نداد بلکه آثار خجالت در رویش عیان گشت. احساس کردم دلش سخت به تپش افتاد و او احساساتش را جلوگیری کرده اظهار داشت. از واخوری خوشحالید؟ بدون دودلگی جواب دادم البته خوشحال نه، به حد خوشحالم. و پیت را موافق دانسته گفتم ولی من برای ماشین سواری نآمدم، باید چیزی نویسم. خیرالله آه کشید و گفت با خود کاری کردن نمیتوانم. تو مقابل؟ و این نه گفت نه. همچنان خیرالله از راه چشم نمیکند. بیلزی بزرگ جوسه یک مرام به پیش حرکت میکرد. بجز صدای محرک آن دیگر صدای شنیده نمیشد.
نوای مهین و گوشنواز بیلز از حالت خوبی تکنیکی ماشین درک میداد. آفتاب بی‌دریغ نور و ضیا می‌ریخت. نگاهش شعله تیز آفتاب به چیزی برخورده، ناگاه شعله تیز آفتاب به چیزی برخورده جلا داد و چشمم را ربود. به همان سو نگریستم و گوریستان را دیدم. به اختیار به خیرالله گفتم به آن تیپه نگر. خیرالله نگاهش را از راه کنده به تیپه یک نظر افکنده تعجب آمیز سویم نگریست. لحظه نگاهش بر رویم قرار گرفت. بعد آهی سبوکی کشیده مزار است گفت. آدمی همین از خاک برآمده باز به خاک می رود. در آواز او از آزردگی اثری نبود، ولی هیجان احساس می شد. این حال مرا امید بخشید و شاد کرد. گپ حق را گفتی. با آهنگ غالبیت ندا کردم. بزرگ گفته است دنیا بدیل شیرین بدیده سبز است. گوش کن که شاعر چه گفته است. جهان یادگار است و ما رفتنی، به مردم نماند بجز گفتنی. باید به قدر سخن رسید که گر سخن جان نبود مرده چرا خاموش است. به قول مولانا عبدالرحمن جامی یادگاری که از آدمی زاد است، سخن است آن دیگر همه باد است. درک کردم که خیرالله ملزم شده احساس شرم پخشش کرد. باعث افتخار بی پایان است که تو بر این فداییان داد کار را داده شهرت راغون را به عرش می بردارید و به مردم امید می بخشید. ستایش آمیز گفتم و بداهتاً خواندم. امید که باز به سر آیی، چون جان عزیز در برآیی. و مردم حق دارد قهرمانان خود را داند. گرگانی گفته است رفیقی نیک رای از گوهر به، دل آسان گذر از کشور به. درخش حکمت بزرگان خانه غرور خیرالله را سوخت. دیگر او قدرت نیک گفتن را نداشت، تنها پرسید گرگانی؟ گفتم بله، فخری گرگانی. به نظرم آفتاب روشن‌تر گشت. می روم. قرار قطعی خیرالله دوستش را به حیرت آورد. گوش کن، تقدیر را تدبیر کرده نمی شود. می شود. خیلی جدی گفت خیرالله و افزود خیرتمند گفته است هیچ کس نمی تواند ما را بهتر از خودمان فریب دهد. زمانی که همه رو به روسیه می آوردند، خیرالله رو به تاجیکستان آورد. این ماه می سال 2008 به وقوع پیوست. همین طریق در حیات او ساختمان نیروگاه برقی آبی راغون گردش قطعی به عمل آورد. اما راغون او را با قواق گرفته استقبال کرد. آسمان را ابرهای سیاهی وزنین پوشیده بود. احساس کرد که هوا نیز چون تقدیر او از پی تغییر یافتن است. چون از ماشین پایین آمد، یک بار رعد و برق درخشید. باد شدید به وزیدن آغاز کرد. برق خنجر می کشید. رعد می غرید. باد یک باره از وزش ماند و باران به باریدن آغاز کرد. همین که او به در خانه شناسش رسید، باران به سیل تبدیل یافت. همه جا تاریک بود. برابر وزیدن باد برق را خاموش کردند. این توی خیرالله؟ من. از کجا؟ از روسیه. باران را خودم آوردم گوی. از این حرف دلش غش خورد. همین خیلبرین. شناسش در حالت خجالت لب به سخن گشاد. این فال نیک است. به خدا که پدرم همیشه می گفت که باران فیض است. بعد بحر نارک هم پر می شود. باران گویا از لب ستیل می ریخت. لحظه پس شست باران گشت ولی به ایست می بارید. صبح راغون که آن را باران شسته بود از تازگی جلا می داد، چشم و هوش را می ربود. خیرالله
از هوای تازه چخور نفس کشید. شکر گفت و بردم قدم برداشت. سردار قبول نمی کند. گفتن کاتبه پینک خیرالله را ویران نکرد. گوشش را به کری انداخته سردار را انتظار شد. کاتبه رویگردی خوشندام که چشمانش می خندیدند گاه گاه به او نگاهی می افکند و دلش به حال او می سوخت. آخر وقت را بیهوده صرف می کند. یک سردار از حجرهش بیرون آمد. کاتبه از جایش پریده خیست. گفتم گوش نکرد. سردار به خیرالله دیده دوخت. خداوندا خودت مدد کن. درآ گفت سردار. سردار پس میز خود نشست و سؤال‌آمیز به او دیده دوخت. من به ساختمان آمدم. به من کار دهی. کار؟ چه کار؟ ماشینی بیلس میخواهم. آها ندانم سردار. بعد نیکو؟ سپس خندیده گفت میخواهم بوده است. خواستن کم است. سردار سؤالی غیر چشم داشت داد. چرا محض ماهی می آمدی؟ خیرالله در جواب در نماند. ماهی می؟ گفت و ماهی خوب است. چه خوبی دارد؟ ماهی غلبه بزرگ است. باباهای ما این غلبه را بر عوض جان به دست آوردند. این گپت حق است. اندیشمند گفت سردار. تو از کجا می شوی؟ چی نام داری؟ از اسکلان می شوم. در حال جواب داد خیرالله. نامم خیرالله. اسکلان؟ اسکلان تکرار کرد سردار. این شهر در کجا است؟ اسکلان شهر نیست، دهه است. جواب داد خیرالله. در ناحیه رشت. عجیب. سردار بر روی او ذهن ماند. نامی دهه زیبا، نام خودت هم، قد و قامتت هم بد نی. خوش، تا این دم در کجاها به چه کار مشغول بودی؟ در رسیه بودم. در رسیه؟ گویا خبری ناخوش را شنیده باشد. طبع سردار کمی خیره شد و لب فرو بست. خاموشی ناگهانی در دل خیرالله حسی تشویش را جا کرد. حالا همین طور گوی؟ سردار با لبخندی سبک لحظه به اندیشه رفت. بعد رو به خیرالله آورد. خوش، کوچرو بودی یا باربردار؟ این حرف به خیرالله سخت رسید که در زمان جدی نه این و نه آن گفت. اول استای ساختمان بودم، بعد وظیفه پرربی را باور کردند. اساساً خانه‌های زمانوی با دبدبه می ساختیم. چند کارخانه خرد هم ساختیم. مزد مهنتمان هم خوب بود. شکر، آبرو هم داشتیم. روزها ما را آریایی نام می بردند. چرا آریایی؟ آریایی یعنی تازه، حلال کار. نخواد. خنده استهزا در لب سردار دمید و لحظه نگاهش بر روی خیرالله قرار گرفت. پس چرا به تاجیکستان آمدی؟ برای آن که دورنما پیدا شد. دورنما چی بود استان؟ راغون، پاسخ داد خیرالله. بله، راغون مرا جلب کرد و نیرو بخشید. به خود گفتم به پیش. سردار ناباورانه پرسید یا که هوس پولی کلان تو را آورد؟ هرگیز، قطعی گفت خیرالله. پول نه، هیچگاه در غم پول نبودم و امروز هم نیستم. سردار سخن او را برید. پس چی؟ خیرالله با همچنان آهنگ گفت. ننگ و ناموس و آرزوی شیرین. یعنی که تو ساختمانچی، اختصاصی رانندگی نداری؟ نه، چرا؟ البته دارم. راننده کسبی هستم. در زمان شوروی سوخاز ما با ساختمان راغون شرطنامه همکاری داشت. ما ساختمان را با سبزواتی تر و تازه تأمین می کردیم. ساختمان به ما تکنیک می داد. همه سبزوات را خودم با ماشین می آوردم. همه نمودی ماشین را راندم. بیلز همه نمود نیده؟ بیلز است. اداره کردنش به نهایت دشوار است. میفهمی؟ میفهمم، گفت خیرالله. من از کاری وزنین نمی ترسم. برعکس خوش دارم، زیرا کاری وزنین آدم را آب و تاب می دهد. شاعر به همین معنی بجا فرموده است. زی آسانی نه آید شادکامی، زی بیرنجی نه آید نیکنامی.
به سردار ارادت او خوش آمد و پیش خود اقرار کرد که سختگیری کرده ایستاده است. با وجود آن یک روانه گفت: نه، تو از افتش تصور نمی کنی. خودی بیلز 22 تانه، بارش 30 تانه. میفهمی یا نه؟ هم میدانم و هم میفهمم. با همچنان آهنگ گفت خیرالله: البته اول شاگرد میستم، لیکن من زود یاد میگیرم. التماس شما باور کنید دروغ نمیگویم. آخر هیچ کس از مادر راننده بیلز تولد نشده است کو. گپت راست. باز هم اندیشمند گفت سردار و از او چشم نکنده مدت خاموش ماند. فکرش با سرعت کار میکرد. باز سوال میجست. پرسشی که جوابش سیمای جوان مرد را باز هم روشن‌تر جلوه دهد. روشن‌تر و صحیح‌تر. حالا بیلزی خالی نیست. چه کار کنم؟ صبر. ماه پس خبر گیر. میبینیم، مصلحت میکنیم. نه اعتراض نمود خیرالله. ماه یک روز نمیتوانم بیکار گردم. میکفم. میفهمید یا نه؟ استا که تو نماز میخوانی؟ البته 5 وقت نمازم را هیچگاه قضا نمیکنم. چه خیلی وقت میابی؟ وقت گناهگار نیست. صبوری و جسوری و شوق و حوصله باشد همه کار میشود. بیهوده نگفتند که به هر کاری که همت بسته گردد، اگر خاری بود گل دسته گردد. هم جوابها و هم خودی خیرالله به سردار معقول شد. والله که حق. و باز اندیشمند خاموش ماند. کنی یک آیت بخوان شنوم؟ آیت نه، سوره. بگذار سوره باشد. نمیتوانم. برای چی؟ برای قرائت سوره باید طهارت داشته باشی. به طهارت نمی شود؟ نه نمی شود. و خیرالله طهارت کرد و سوره چند از قرآن کریم قرائت کرد. سردار البته به معنی سوره ها صرفم نمی رفت، اما آهنگ قرائت چنان شیرین و گوارا و دقت ربا بود که به اختیار تار و پودش به جنبش آمد. بسیار خوب. باز قرائت کنم؟ کفایت. اختیار به شما. خیر، سلامت باش. شما خوانش بدیعی را از روی اثر نویسنده شناخته تاجیک شیرعلی موسی داستان راغون در قرائت قربان صابر شنیدید. کارگردان الهام کنجیف. پایان گفتار 13